درود زیاد و بزرگ خدمت دوستان کانال دازور ترنینگ. درودی به پهناوری امپراتوری ایران. دوستان عزیز، در این پارت ویژه اومدیم که نکاتی برای شما بگیم که فقط صرفاً روی نقطه زنی، فقط روی نقطه زنی بالاترین آورده رو داره و بالاترین کمک به دازور میکنه. شاید شما دوستان، من خیلی موفقیت تو کانال میبینم، لذت میبرم و خیلی هم حال میکنم و خیلی هم خوشحالم که دوستان این همه فنی هستن و میتونن در عمقای مختلف اشیاء مختلفی در بیارن. معدن پیدا کردن، رگه های آب پیدا کردن، اشیاء پیدا کردن. امیدوارم برگ زیبایی از زندگیشون ورق بخوره و لذت ببرن، لذت واقعی دازینگ رو بچشن و طعمش رو حس کنن. این دنیای ناشناخته چه ثروت‌هایی درونش نهفته است، چه قدرتی داره و چقدر قدرتمند. دوستان، شاید خیلی از دوستان طی یک دوره، حالا کوتاه بلند، حالا هر چی ما اسمش بذاریم، ردیاب زنای بسیار ماهری بشن، بتونن تو امر ردیاب زنی سنگ تموم بذارن. باعث افتخاره و خیلی پیشرفت بزرگی هستش. منتها تفکیک نقطه، امروز همه چیز آوردیم برای اینکه شما جزئیات واکنش آنتنها، جزئیات ابعاد آنتنها، جزئیاتی که آنتنها در چه ابعاد و اندازه‌ای، روی چه سطحی، روی چه چیزی زوم میکنن و نقطه رو دقیق به شما میدن، میخوام آموزش شروع کنیم. چون خیلی از دیشب وقت کردم، بسیاری از کامنت ها رو خوندیم، بالاخره دوستان کمک کردن، یه آنالیزی از این همه کامنت های زیبا و دوست داشتنیتون گرفتیم و میخوایم اینجا نکاتی که بسیار آموزنده است و بسیاری از دازورها رو درگیر میکنه، اینجا یک خط قرمزی روش بکشیم و تمام جزئیات یک نقطه زنی واقعی رو به شما نشون بدیم. فقط دوستان خواهش میکنم با حوصله باشن. خیلی از دوستان گله میکنن، حالا چند تا کامنت خوندم، دازور علی شما چرا تو عمقای، دوست عزیزم اگه با بیل مکانیکم یه جایی بردارم، خب ما که توی کشور جهان سومیم، جهان سوم خودمون، فکر کن جهان هشتم باشیم. اصلا ما که تو اروپا نیستیم، تو ژاپن نیستیم، تو آمریکا و کانادا نیستیم. ما ممکنه 1001 اشکال و مشکل پیش بیاد. من اگه یه جایی بزنم 10 تا 20 تا قطعه بریزه بیرون، خب شما دوستان باید بیاین منو حمایت کنین که دیگه به زندگی عادیم برگردم. حالا بماند ما بالاخره کانال آموزشی است، قدرتشو داریم، ولی خب خیلی چیزا رو هم باید رعایت کنیم. من چیزهایی که در سطح هستن، چیزهایی که در عمق 1 متر 2 متر هستن، شاید با شما در اشتراک بذارم، ولی اگر من بیام در یک عمق که دارم حفاری میزنم فلان شی در بیاد، ابعاد در بیاد، مثلا آقا من یه شی در بیارم 20 سانت 30 سانت 40 سانت یه چیز، خب شما دیگه بعد دست به دامان کانالمون بشن که دوستان بیان و خلاصه گرفتاری های ما رو برطرف کنن. پس دوستان اینم مد نظرتون قرار بدین. کانال فوق العاده آموزشی هستش، از زندگیت لذت ببر. فرمولا رو اوکی کن، لذتش رو ببر، ببین به چیا دسترسی پیدا میکنی. دوستان میریم سر اصل مطلب. دوستان مبحثی که خیلی از دوستان باهاش درگیرن، همین ابعاد. ما امروز کابلمون آوردیم، ولی کابلایی که دوستان دارن استفاده میکنن خیلی شکیل و تمیزه. ما از این کابل اینقدر کار کشیدیم که دیگه به قول مثل زوارش در رفته، اصلا دیگه شرمنده ایم. ولی خب کابلایی که در اختیار دوستان، چون کار زیاد از این کشیدیم، حالا اگر میبینید تو دستم فرسوده از هر چیز، بدونید که چقدر بهش فشار اومده و چقدر در موفقیت های ما شریک بود. ما باید همین کابل قاب طلا بگیریم، توی یکی از اتاقامون بزنیم که همیشه جلو چشممون باشه. حتی تک تک این آنتنا رو قاب طلا بگیر بزن اونجا، چون بعد متوجه میشی چی به تقدیم کرده. دوستان عزیز، ما مستقیم میریم روی آموزش، ولی خواهشاً با حوصله باشید و همه چیز رو در نظر بگیرید. وقتی میگم نقطه تا زدی، لوکیشن تا زدی، دوست عزیزم، لوکیشن تا
ابعادش رو رسم کردی، حالا روی دفترچه یادداشت، روی وایت بورد یا تو ذهنت، یا لوکیشن حالا با خطی، با گچی، چیزی مثلا این دایره وسط میدون فوتبال کشیدی، رنگی، اسپری، چیزی هر چی تو ذهنتون هست در آوردین. بهترین راه اینه که شما فاصله طولی رو رعایت کنید. شما کلید موفقیت 90% از کارهای مهم فاصله طولی هستش. شما وقتی از فاصله 20 متری گرفتی دوست عزیزم، ضرب در دش کن میشه 200 متر. وقتی از فاصله 100 متری گرفتی ضرب در دش کن میشه 100 متر. دیگه کف 100 متر. شما باید دور بشی، لوکیشن تو بگیری و با قدرت کامل وارد عرصه بشی. میریم برای توضیحات ویژه آنتن ها و نوعشون، برخوردشون، هر چیزی که درون ذهن شما هست. دوستان در ادامه با ما باشید. عزیزان کانال دازور ترینینگ، ما الان دیگه با کلی ادوات اومدیم. از دوستم من خواهش میکنم از نزدیک بگیره. میله های ارت کوتاه آوردیم، میله های ارت کوتاه آوردیم، میله های ارت بلند آوردیم، آنتن زاپاس آوردیم، کابل آوردیم و ارت بغل سیمم آوردیم که امروز میخوایم واقعا یعنی ریزترین تکنیک نقطه زنی ها برای شما بگیم، ولی خواهش میکنم صبور باشید و کلاً به ذهن بسپارید. دوستان عزیز شروع میکنیم. من گفتم 100% از دوستان، 99% از دوستان اصلا ردیاب زنهای خوبی هستن، چون ردیاب زنی بالاخره محیط و بعد از کلی تمرین که شما ریلکس شدی بدنت میتونی بزنی. تراز گرفتی، حالا جدیدن تو بازار اومدن دازینگ بزنن، اومدن ترازم ثبت کردن رو خود دستگاه. خود دوست من توی طرف چطوری نگاش میره سمت تراز که تعادل داره دازینگ بزنه. تراز یک چیز ذهنیه، ریلکس بودن یک چیز ذهنیه، عین رانندگی، عین تیراندازی. بهتون گفتم باید با آرامش باشی و وقتی رانندگی میکنی خود دیگه نگاه به کلاج دنده و نمیدونم حالا چه اتوماتیک باشه چه دنده باشه نمیکنی، فقط مسیر داری میری. دوستان عزیز خواهشی که ازتون دارم اینه، خواهش میکنم بر خودتون اول مسلط باشید. مسلط، آرامش ذهن و بدن و اندازه‌گیری ابعاد. گفتم الان اومدن روی خود یک دسته اندازه سشوار یا بزرگتر درست کردن یا گنده‌تر یا کوچیکتر، بعد یه ترازی نصب کردن روش. خود دوست من تویی که میخوای الان دستگاه بزنی چطوری خود چشت میره رو تراز، بعد که وقت داری ریلکس باشی و بزنی؟ نمیشه عزیزم. اینا ذهنیه، اینا رو باید به ذهنت بسپاری، درون ذهنت حک بشه و بزنی. خب دوستان میریم سراغ ابعادهای آنتن، ریزهای نکات ریز آنتن حین نقطه زنی. ریزهای آنتن حین نقطه زنی یک اشاره کلی هم حین ردیابی میکنیم. خب من از دوستم خواهش میکنم آنتناری که من دارم چیز میکنم با دقت هر دو تمام چیزها رو در نظر بگیره. ببین دوستان از اول شروع میکنیم، میریم سراغ ریزترین نکات بسیار مهم. ببین دوست عزیزم وقتی شما در یک ابعاد گسترده‌ای داری دستگاه میزنی و ببین من از دوستان خواهش میکنم ابعاد آنتنا رو همینجا الان بحث آموزشی هستش. ما رو طلا در محیط‌های باستان اقدام میکنیم، رو نقره، روی مفرق، ولی دوستان بعضی موقع هم کامنت میذارن گله میکنن دوست عزیزم من خب وقتم محدوده، من با طلا میزنم با نقره میزنم، بس آموزش هستش. من الان از این نقره باستان دارم استفاده میکنم، در نزدیکترین حالت پایه و آنتن قرار داره. چرا ما میگیم از شمشای توپر استفاده نکنید؟ چون شمش توپر خود آنتن میاد وسط قرار میگیره و سخته. حالا حتی اگه روی لبن بزنی وزنش اون وزن خسته کننده است. خب دوستان میریم اینجا. خب وقتی دست من به این شکل هستش و فاصله، ببین من زاویه 90 درجه دستامو شما رعایت کنین، ببین من زاویه دستام 90 درجه است. خب وقتی من در یک فاصله آنتنا این حد به من آنتن ها فاصله دادن، ببین از دوستان خواهش کنم روی دوتا آنتن زوم کنه و 1 مترم
خواهش میکنم الان یه متری میذارم روش که شما دقت کنید متر یعنی چه، با متراژ بتونید آشنا بشید با خود متر. و وقتی شما در این حد ببینید هر دو آنتن چقدر بینشون فاصله افتاده، ولی همگرایی دارن، واگرایی که ندارن برگردن، مثلا همگرایی دارن، در این حد وایسادن. وقتی در این حد وایسه شما از 2 کیلومتر فاصله دارید تا 1.5 کیلومتر. ببین چی میگم، وقتی در این حد وایس. حالا این ابعاد هرچی شما دارید نزدیکتر میشید قاعدتاً کمتر میشه. اینا رو به خاطر بسپارید. خب من وقتی من از دوستان خواهش کنم همینجا یه زوم میکنه و این اندازه رو برای من داشته باشه. من میخوام متر بزنم برای دوستان. ببین دوست عزیزم، وقتی ببین من الان تراز دستم، وقتی من دست کنم پایه هامو بردارم بیارم بالا و این فاصله بینشون بیفته، ببین فاصله بالای 60 سانته. ببین وقتی میام بالا و فاصله مثلا 70 سانت میفته بینشون، تو حدود خودتون میگید 70 سانت. حالا من اینو میبرم باز میکنم. خب 70 سانت اینجا میبینید. وقتی بینشون 70 سانت فاصله است و شما دستتون تراز ریلکس هستید و دارید میزنید، شما در 2 کیلومتری حد اکثر، در 1.5 کیلومتری حداقل از نقطه قرار دارید. حالا ما میایم اینا رو هی جمع میکنیم تا شما آمار بیاد دستتون، دچار اشتباه نشید، همینجا تصمیم کارتو بگیری که آقا دارم چیکار میکنم. خب به همین نوبه هرچی این فاصله رو ما هی کمتر کنیم، هرچی این فاصله کمتر بشه، شما دارید به نقطتون نزدیکتر میشید. اونم بر اساس سانتی متر اینا رو رعایت کنید. وقتی گفتم دستتون 70 سانت 60 سانت بینش فاصله هست، میشه کجا؟ میشه از دوستم خواهش من از زیرم بگیره، از زیر آنتنارم بگیره. ببین دقیقا از زیر 2 تا آنتنا بگیره. ببین از زیر من در یک فاصله اینطوری قرار بگیرم، من در 2 کیلومتری هستم. خب من که نمیشه 5 متر برم جلو تا فاصلم کم بشه. من باید اینجا قدرت تصمیم گیری داشته باشم، بر اساس دهنه آنتنام که بازو جمع کنم 200 متر 100 متر برم جلوتر، بستگی به حرفه و اون حد توانایی اون دازور داره که بدون چطوری تصمیم بگیره. خب حالا ما اومدیم فاصله شد اینقدر، شما در 1 کیلومتری هستید. فاصله شد اینقدر، شما در 500 متری هستید. هر چی فاصله کمتر بشه شما مسیر رو دارید نزدیک میشین. به همین دلیلی که من یک کلیگویی راجع به چی کردم؟ یک کلیگویی راجع به ردیابی کردم که ذهنتون یک مرور کاملی بشه. بعد وارد مرحله نقطه زنی میشیم. نقطه زنی هم شما باید آمار دقیق بیاد دستتون. شما وقتی اینا رو گفتم توضیح دادم بر اساس، ببین دقیقاً دستای من الان تو زاویه 90 درجه است و بینشون 70 سانت فاصله. خب من در 2 کیلومتری ام. یواش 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 جمع میشه. نصف که شد 1 کیلومتر. همینطوری محاسبات ریاضی رو تو ذهنت انجام بده تا وقتی که مثلا در این حد شد. خب وقتی در این حده یعنی شما بسیار نزدیک هستید تو دنیای دازینگ. 100 متر و 50 متر اینا برای دازینگ فاصله حساب نمیشه. هرچی شما آرامتر گاماتون رو، نه اینکه گام بردارید، اصلا دازینگ مثل شاغول نیست دوستان. همینجا بذار این نکته رو براتون توضیح بدم. طرف شاغول دست میگیره حرکت میکنه، دازینگ رو نمیشه حرکت کرد. دازینگ باید ثابت وایساد در کمترین فاصله از نقطه، در کمترین فاصله از نقطه حرکت کن. در 3-4 متری 2 متری حرکت کن برو جلو، ولی نه اینکه شما بخوای از 50 متر شروع به قدم زدن کنی. خب ذهنت آرامشت همه چیزت به هم میریزه، نتیجه گیریت هم روی لوکیشن نقطه عوض میشه، به هم میخوره. شاید اصلا اینجا را شما دستگاه بتون داد به خاطر خستگی 1 متر این ورتره 2 متر اون ورتره. پس مواظب راه رفتنتون، گام برداشتناتون، استراحتتون باشید. دازینگ برعکس شاغولی که حرکت میکنن باید یک جا وایساد، آمار را گرفت، لوکیشن را گرفت، طبق محاسبات دهنی آنتن حساب و کتاب کرد،
هرچی دهنه بازتر باشه شما از نقطه دورترید، هرچی فاصله نزدیکتر باشه شما از فاصله نزدیکترید. ولی اگر یک جایی نکته کلیدی ها بذار بهت بگم، اگر یک جایی بلا فاصله زدی و دیدی خیلی نزدیکی، الان زدیم و مثلا پشت سر دوست فیلمبردار آنتن در این حد دهنه آنتنا وایسادن، خب به من میگه شما در 6 7 متری کارید، برو جلو پیداش کن، در 10 متری کاری برو پیداش کن. خب من همینجا چون فاصله کم هستش باید حداقل 100 متر عقب نشینی کنم، 100 متر برگردم به پشت، اونم یه جهت دیگه. 4 جهت نمیخواد 100 متر بری جنوب، 100 متر بری شرق، 100 متر بری غرب، نه دوست عزیز، یک جهت میری عقب، از 100 متری 200 متری 300 متری نقطه میزنی که ذهنت متوجه بشه اشیایی که اونجا وجود دارن اشیاء قدرتمندی هستن. قدرت سطحی آلودگی سطح بسیار زیاد هستش که شما رو از این فاصله کشونه. شما برو از 500 متری بزن، خیلی بهتره. ولی ما دیگه 100 برای کارآموزای عزیز و دوستان کانال دازو ترینینگ حد قرار دادیم. همینطوری که دهنه ها به هم نزدیک میشه شما هی تصمیم گیری میکنید، ولی فاصلتی که دور کردیم میزنی. اگر قدرت محاسبه رو میکنیم، اگر خیلی لاجون گرفت، خیلی ضعیف گرفت، بهتره رو اون نقطه روی 50-50 تمرکز کنی. ولی اگر واگرایی در همین حدی بود که مثلا من الان پشت سر دوستم هستم، بلا فاصله آنتنا اومدن، همین سرعتم تو 100 متر عقب‌تر 200 متر عقب‌تر تکرار شد. اینجاست که اون دوست عزیز میفهمه بله لوکیشن هم لوکیشن مهمی هستش، نقطه هم نقطه دقیقی هستش و میتونم اقدام به جمع کردن لوکیشن و در آخر حفاری کنم. دوستان در ادامه با ما باشید. عزیزان کانال دازور ترینینگ، زبان فهم نقطه زنی خواندن محاسبات دقیق آنتن هاست. جمله بسیار کوتاه. شما باید بفهمید، شما باید بدونید که محاسبات آنتن ها را به ذهنتون بسپارید. یک محاسبه غلط منجر به یک حفاری غلط، منجر به یک کشف معدن غلط، ممکن منجر به یک کشف رگه آب غلط میشه. ولی یک محاسبه دقیق از همگرایی آنتن ها، اونم ریاضی با فهم ریاضی، منجر به بیشترین حجم آورده در هر زمینه ای میشه که باعث تعجب خودتون هم میشه. شاید اصلا باور نکنید دوستان. ما وقتی از فاصله گفتم 100 متری 200 متری 500 متری قدرت واکنشمون در حد قابل قبول بود، رو به بالا بود، از فاصله 10 متری هم قابل قبوله و اونجا هم خیلی راحت کارتون رو انجام میدید. ولی نه اینکه بینشون مشکلی باشه، نه اینکه بین فاصله ها شما دچار شک شبهه بشید. بله من از 300 متری زدم ضعیفه، از 20 متری زدم قویه. چنین چیزی در دنیای دازینگ وجود نداره دوست عزیزم. این یک خطای محاسباتیه. این یک خطای محاسباتی 100%. اون امواجی که از این، ما الان در یک منطقه باستانی هستیم، اینجا فوق العاده باستانیه، فوق العاده، یعنی تمام دوران تاریخ بهش خورده، تمام دوران تاریخ. دوستان عزیز، ما الان آروم آروم میریم برای مثلا فهم نقطه زنی، فهم آنتن روی نقطه زنی، استفاده از ارت، استفاده از کابل، استفاده از پایه های ارت که اینا را دوستان به ذهنشون بسپارن. شاید یک دازور حرفه‌ای با همین دوتا دسته و پایه بتونه ابعاد محاسبه کنه. الان اگه دقت کرده باشید دوستم بتونه یه زومی رو اونجا بگیره، سازه های سنگی بسیار بزرگی روبرومون هستش. این سازه های سنگی دوران تاریخی زیادی و پشت سر گذروندن. این سازهای سنگی اصلا قابل هضم و باور نیست. پای این دامنه کوه به این عظمت و بسیار نامی. خب دوستان، چیزی که اینجا مهم هستش، بس میریم رو نقطه زنی که دوستان نتیجه بگیرن و یک چیزی به زندگیشون افزوده کنن. از لحاظ مالی دارم میگم، فقط از لحاظ مالی. ببین دوست من، شما اومدید
اول با آنتن زدید و لوکیشن کار از 300 متری یکی بود، از 500 متری یکی بود، از 300 متری، از 1000 متری، اصلا شما رو از 1 کیلومتر اونورتر کشوند اینجا. من از دوست همینجا خواهش میکنم روبروم تو این زاویه وایسه. من یه نقطه دارم ولی هنوز دستی بهش نزدم، هنوز سراغش نرفتم. من از همینجا میخوام بگیرم ببینم فاصله طولی چقدره. ببین دوست من الان دقیقاً ببین دست من چقدر باز شده. از دوستم خواهش میکنم روی یک نقطه واقعی من زوم کردم، رو 2 تا آنتن زوم کنه ببین دهنشون چند سانته. دهنشون شاید 30 سانتی 35 سانتی این حدود باش. من دقیقاً 35 سانت، ببین چی میگم دوستان، 35 سانتی که من الان گرفتم، من حداقل در 600 متری کارم، چون کار دقیقاً میدونم کجاست، میبینم محدوده رو. دقیقاً همینجا که دارم محاسبه میکنم 600 متر از من فاصله داره، پس 35 سانت 30 سانت در حدود 600 متر. اینا رو به ذهن بسپارید دوستان، خواهش من. این یک نقطه واقعی که من برای شما زدم. ببین یک نقطه واقعی ببین من از 600 متری دارم میزنم، حتی برمیگردم، حتی از حریمش رد میشم، چون آنتن دست راستم تقریبا نزدیک به نقطه است، آنتن دست چپ رو وادار میکنه که کمکش بیا لوکیشن رو پیدا کنه. اگر آنتن دست چپ هم تو حدود لوکیشن باشه، آنتن دست راست رو مجبور میکنه که برگرده کمکش و بعد مسیر به من میده، من متوجه میشم در چند متری هم. اگه آنتن دست راست اینا عملی انجام بدم نزدیک به نقطه باشه، آنتن دست چپ رو مجبور میکنه بیاد کمکش و مسیر به من بده. ببین دوستان اینا همه فرمولایی که باید به ذهن بسپرید. هر آنتنی کمک آنتن دیگه میده، هر آنتنی اون حد که باید پر کنه پر میکنه و میاد محدوده رو به شما ده. فقط زبان فهمش برای شما مهم هست که بین آنتناتون متوجه بشید چقدر با هدفتون فاصله دارید که کمتر انرژی مصرف کنید. دوستم وقتی شما یاد گرفتی در 600 متری هستش، خب 600 متر دیگه نیازی نیست دوست عزیز من که شما اینجا پاشید 50 متر برید جلو. همینجا مستقیم 300 400 متر جابجا میشی، هم انرژیت کمتر مصرفش، هم نقطه رو دقیق تر میزنی. خب این برای فهم زبان دو آنتنی که نسبت به هم پر میکنن. فقط جهت اینجا باید دقیق باشه، رو به جهت که وایسی، حتی اگر مایلم وایسی ردشم کنی، خود دستگاه چون منطقه باستانی انرژی پیدا میکنه و سمتش میره. خب دوستان میایم اینجا، میایم برای نقطه زنی. اومدیم و فاصله ها اوکی بود، از فاصله نزدیک زدیم، 4 گوش کارمون رو در آوردیم. وقتی 4 گوش کار رو در آوردی خواهش میکنم یه نقطه زنی هم قبلش میکنی. 4 گوش کارتو در آوردی، اومدی لوکیشن تو در آوردی. من حالا از همین سیم استفاده میکنم که فهمش راحت تر باشه. من از کابل خودم استفاده میکنم که فهمش برای شما راحت باشه تا توضیحات من دقیق بدم خدمتتون. اینجا دیگه وارد بحث نقطه زنی شدی برای اینکه جنس در بیاری دوست عزیزم. اینجا دیگه صحبت کشفه، حالا چه معدن، چه رگه آب زیرزمینی و چه چیز. خب ببین دوست عزیزم، من از پایه های اول میام کوتاه استفاده میکنم، بعد از پایه میخوام جهت آموزش این. ببین من میخوام لوکیشن به شما بدم، این یه لوکیشنه، یه گوشه لوکیشن منه. حالا شاید لوکیشن اصلا ریاضی نباشه، شاید مثلث باشه، دایره باشه، اصلا ناهمگون باشه، ولی ما میخوام یه لوکیشن فرضی به شما بدیم که شما باید چیکار کنی. ببین دوست من، این یه گوشه دیگه شه. از دوستان خواهش من پای میله های ارت کوتاه رو بگیره. ببین این میله کوتاه ارت 20 سانت 30 سانت طولشه، فرو میکنی جهت عمقای کم و لبه های کاب برای تمرکز بالای دازور. خب کابلایی که ما خدمت دوستان میدیم، کابلا ما 4 گوش کابلا خیلی با رنگ بندی های متفاوت، خیلی تمیز در آوردیم که بدونن سیم های ارتشون رو کجای کابل قرار بدن. این نکته خیلی مهمه که سیم های ارت در کجای کابل قرار بده. این سیم 30 سانتی هستش، این هم لوکیشن کار. خب من از دوستم خواهش میکنم یک چیز ذهنی از این یک چند ثانیه‌ای رو همین لوکیشن برای من در بیاره. این لوکیشن قشنگ به تصویر بکشه از بالا.
که ابعاد لوکیشن چقدره. ببین لوکیشن از اینجا که شروع میشه، ببین از دوستان خواهش می‌کنم در این زاویه وایسه. خب این لوکیشن رو برای من بگیره. ببین یه لوکیشن تقریبا حالا بگو مستطیل یا مربع یا دایره. ما الان که فکرشو بکنیم، شما لوکیشن قشنگ داره این سیم پهن میبینید. این لوکیشن من، درست؟ من وارد میشم، این لوکیشن فرضیه ها، این فرض کن این لوکیشن من دقیق زدم. میام وسط لوکیشنم، قفل سینه خوبی دارم، همینجا اقدام به یک عمقگیری میکنم، حدود 10 سم بیاد. بعد از میله های ارت بلندتر استفاده هم میکنم، جهت عمقای بیشتر. اینا را حضور ذهن داشته باشید. هر چقدر اینجا دازینگ عمق به شما داد، بیاید اینجا عمق داد، یه عمقی داد مثلا 1 متر و مثلا 2 متر فرض کن، 2 تا دور زد، حالا 2 تا دور خودش زد و اومد سر جای اصلیش وایسا. خب 2 متر عمق من داد، از همین پایه‌های ارت کوتاه استفاده میکنم. اگر بیشتر عمق داد، اگر دیدید بیشتر عمق داد، شما میاید، ببین دوست عزیزم، شما میاید، من اونا رو گذاشتم، اینا مرحله آموزشی هستش، اینطور که نیست ما بخوایم حاصل 30 سال تجربه رو شما یه جا دارید برداشت میکنید. منهای ما دنیای آورده داشتیم، ما دنیای انرژی تاریک با قدرت دازین به هدیه داد. میخوام شما هم همینطور باشید. ببین دوست من، میایم از ارتای بلندم، ببین از دوستان دوباره خواهش میکنم این ارتا رو هم بگیره، ارتای بلندم استفاده میکنه. این ارت کوتاهمونه، این ارت بلند با فاصله زدین که حدودا آمار دستتون بیاد. حالا اگر توی سرزمین نمداری هستید که اوکیه، اگر نیستید یه ذره آبم پاشون میریزید. خب اینم یه ارت دیگه، ببین کوبیدیم بغل همین ارت کوتاهه. اینا رو به خاطر خواهش میکنم بسپارید. میخوام بدونید جریان کار چیه. اینم کوبیدیم بغل، ببین ارت کوتاه، ارت بلند، اینا نکات کلیدی هستن جهت عمقگیری، جهت زدن به دل هدف که خطا صفر بشه. یکی دیگه هم بغل این ارت ایوریمون میذاریم. خب ما ارتامون رو کامل کردیم، 4 تا ارت کوتاه، 4 تا ارت بلند، جهت آموزش هستش فعلا. خب ما الان عمقگیری ما با دقت بیشتری هستش. به چه دلیل؟ چون از سیمهای ارت 4 گوشه کار استفاده میکنیم. حتی شاید سانتیمترها داریم اینجا به شما بده. مثلا شاید اینجا زدی عمقگیری کردی، ببین دوست من، هم نشسته میتونی عمقگیری کنی، هم رو برخاسته سر پا. خب شما میتونید مثلا اگر اینجا قبلش بدون استفاده از لوکیشن کابل و نقطه ارتا مثلا 2 متر به شما داد، فرض کن 2 متر یا اصلا 6 متر، چون فرض کن کابل ارت بلند مثلا 4 متر عمق به شما داد، درسته؟ 4 بار دور خود شاید وایساد. خب ممکنه اینجا وقتی 100% وقتی از ارتای بلند استفاده میکنید، سانتی مترها هم اینجا به شما نشون میده. شاید بیاد 4 دور رو بزنه، یه ربع دوری بزنه، 1/2 دور دیگه بزنه. اینجاست که خطای شما صفر میشه. از دوستانی که مشکل آنتنگیری روی ارتفاع دارن، نمیتونن آنتناشونا، حالا بعد میریم سراغ نکته مهم، ارت زمین، ارتی که بحث میشه رو زمین، اینا یک به یک باید اجرا بشه. برای اینکه شما دوستان عزیز وقت میذارید موفق بشید. دوست عزیز من، دست به حفاری الکی نزنید، دست به یک ساختاری به شما ده، حالا در ساختارم باز کردی، یک لذت داره، یک انرژی داره که بله من زدم ساختار رو باز کردم. شما فکر کنید اگه یه شیئی درونش باشه چقدر شما انرژی میگیرید. میدونی فرداد زندگیت اصلا تغییر کرده، 5 روز 2 روز 48 ساعت بعدش، حالا هرچی. خب دوستانی که نمیتونن هنوز مسلط نیستن، این عمقگیری روی سر نیاز به مهارت داره، نیاز به تمرین زیاد داره. ببین همین الان گفته باشم، از اول پارتام بهتون گفتم، ارت مرحله دوم اگر نمیتونید، مسلط نیستید، دیدید مثلا این داره دور خودش میچرخه، اصلا معلوم نیست، دفعه اول یه دور زد، بعد میای 3 بار عمقگیری میکنی، میبینی 3 عمق مختلف، 4 عمق مختلف به شما داد. 4 عمق مختلف دوستان در یک نقطه یعنی اشتباه محاسباتی خود دازر، هنوز مسلط نیست. میاد چیکار میکنید؟ میاد یا طول عرض کارا جمع میکنید،
تقسیم بر 2 میکنید. طول عرض لوکیشنتون، این لوکیشن فرضیه، درسته؟ این لوکیشنی که اصلا من الان درونش وایسادم و از دوستان خواهش میکنم در زوایای مختلف با نورهای مختلف کل این لوکیشن رو بگیره. من درون این لوکیشن وایسادم. حالا فرض کن این لوکیشن 3 در 3 هستش، همین لوکیشنی که الان از دوستان خواهش میکنم باز بگیره، این لوکیشن 3 در 3 هستش، 5 در 5، 10 در 10، اصلا یک خزانه بزرگ 10 متر در 10 متر. خب شما به خاطر اینکه جلوی محاسبات اشتباهتون رو بگیرید بیاین تقریبی کار کن. دوست من تقریبیش چیه؟ تقریبیش اینه طول عرض کار رو متر میکنی، جمع میکنی طول 5 متر، عرض 3 متر، خب 8 متر. 8 تقسیم بر 2 میشه 4 عمق. عمق تقریبی هستش. با خطای محاسباتی شما باید چیکار کنید؟ اون عمقی که بالای سر میزنید اون عمقی بسیار بسیار دقیق، عمقی که با اینطور به دست میارید راحت تر هستش، اما اختلاف چیز رو باید در نظر بگیرید. حداقلش 70 سانت باید اختلاف عمقگیریتون باشه. یعنی تو ذهن خودتون چیز کنید، محاسبه کنید که 70 سانت علاوه بر این لوکیشن من با اضافه کار کنم. یه راه دیگه هستش، این نقطه زنی آخری هم بگم. ما اینجا ببین آنتنمون قفل کرد، درسته؟ ما اینجا آنتنمون قفل کرد، میشه لبه ورودی دیوار کارمون. حالا اینجا چون مستطیل هستش، ما برای فهم بهتر دوستان اینو مستطیلی کردیم. میشه مثلثی باشه، میشه اصلا این برای جمع کردن کار. ما اینجا با ما لوکیشن ازش استفاده کردیم. خب وقتی شما اینجا اومدید و نوک آنتناتون سوار هم شد، از دوستان خواهش میکنم بیاد اولین ضربه در موجود. ببین من الان اونجا وایسادم، از لوکیشن فاصله، ولی اولین ضربه در اینجا وایساد. ببین مثلا لوکیشنتون دیواره لوکیشن میشه اینجا، دیواره بیشترین حجم انرژی. خب 10 متر در 10 متر آلوده هست. شما با توجه به همین کاب میتونید جمعش کنید، با توجه به مهارتتون میتونید جمعش کنید و اقدام به حفاری کنید. خب میایید اینجا، از اینجا که شروع کردید وارد آروم، ببین گفتم برعکس شاغول این دازینگ نیاز به راه رفتن نداره، ولی در فواصل کم، متراژ های کم بله با آرامش. نه اینکه من بعضی از دوستان میفرستن دوستم داره اینطوری راه میره، آقا این که نشد کار. دوست از آقا من اینجا رو گرفتم، ببین این الان بحث آموزش، من با دستام دارم حرکت میکنم. خب من گامام آروم برمیدارم، آروم برمیدارم. اینجا قفل سینمه، من دقیقا روی مرکز اشیا قرار دارم. حالا منهای راه روش، منهای ورودیش اینا کار نداری، ما الان روی دقیق مثلا قفل سینه بموندار، ما روی جنسی. خب میریم جلو تا اینجا باز بشه. از همین جایی که باز شد، ببین این عمقگیری سومه، همین جایی که باز میخواد بشه شما یه دنده عقب میگیرید، عقب راه میاید تا قفل سینه بتون بده. آروم یعنی عقب رفتن آروم. بعد میاین عقب یه سطح بیشتری اینجا مثلا میخواد دیگه باز بشه. شما همینا میتونید مبنای عمق کارم قرار بدید، میتونید مبنای عمق قرار بدید، ولی با محاسبه نصف اولی. اینا با محاسبه 40-50 سانت خطای محاسباتی، حداقل از اولی بهتره، چون اولی نزدیک 1 متر 80 سانت خطای محاسباتی داره. دوستان دقت کنید روی لوکیشن، روی نقطه فقط بهترین. اصلا شما فرض کنید این لوکیشن اصلا به ما داده 8 در 8. خب ما میخوایم جمعش کنیم، از کابل استفاده میکنیم، از ارت دستگاه استفاده میکنیم و شروع میکنیم به ابعاد در آوردن، شروع میکنیم به بهترین منطقه کاوش. چون منطقه کاوش ما اگر همین لوکیشن رو حساب کنیم، حالا طول عرضش رو بیشتر تو ذهنتون بیارید. من الان درون این لوکیشن هستم، این لوکیشن خدمت دوستان عرض کنم مثلا یک اتاقه که اصلا یک خزانه است و درون محیط باز دشته یا تپه است، حالا بماند صخره هم تکنیکشو بهتون میگه. اینا رو استفاده، بهترین کار برای صخره اونم اشاره خواهم کرد که استفاده از ارت روی خود بدنه دستگاه است. خب شما ابعاد این لوکیشن اگر زیاد بود، شما با توجه به مثلا شما 5 متر در 5 متر به شما داد، شما 5 در 5، 4 در 4، اصلا خیلی لوکیشن زیادی به شما داد. شما میاید با توجه به همین کابل زنی، روش کابل زنی با ارتای کوتاه و بلند،
این 4 جا 5 جا این کابل جابجا کنی مگه چقدر وقت میبره؟ یه کابلی بخوای پهن کنی 30 ثانیه پهنش میکنی ارتباط هم میزنی، نه 1 دقیقه دیگه، بالا 1 دقیقه که وقت نمیبره. با توجه به ابعاد کابل جابجا میکنید تا بیشترین گیرایی را به دست بیارید. قبل از اینکه کابل زنی کنید خب شما منطقه رو گرفتید، آمار رو به شما داد. حالا نسبت به اون حرفه‌ایگری شما شاید شما سوپرمن باشید، دازور بسیار حرفه‌ای باشی، مستقیم بتونی بری رو کار و ابعاد محاسبه کنی. ولی این توربو شارژ های کار، این توربو شارژ های دازینگه که به شما قدرت بیش از حدی میده برای جمع کردن لوکیشن در محیط هایی که جاداره. شما یه اتاق زیر یه تومولوسه، این اتاق فرض کن 4x4 5x5 6x6 حالا هرچی ما چیز بگیریم. خب شما دوستان عزیز میتونید با توجه به همین چیزگذاری که ما اینجا داریم انجام میدیم، با توجه به این کابل گذاری، شما راحت حجم بیشتر فلزاتی که در یک گوشه پنهونن اول اونا رو در بیارید، بعد بیای سراغ بقیه. ممکنه آقا پخش باشه وسیله ولی 5 تا تیکش یه جا گذاشته باشه، شما 5 تیکه اول زودتر در بیار بعد برو سراغ بعدی. خب دوستان این بحث لوکیشنه. الان میخوایم از ارت، در مورد ارت هم یک نکاتی بهتون بگیم. ارتی که روی پایه دستگاه سوار میشه هم برای نقاط صخره‌ای مهم هستش، یه جا فرو میکنیم بین یه دو سنگ یا چیزی، ارتی که از بغل میاد میره. گفتم 10 سال. حالا شما میتونید مفتول خود برنج رو به صورت زنجیر، دوستی اشاره کرد، در بیارید قشنگ رو هم بچینید اینجا سوراخ تا بره پایین. میتونید روی شیار ته یکی از پایه ها خود اون مفتول رو قرار بدید به صورت دایره، میتونید هم سوراخ کنید بعد برید اونجا. این ارت هم در محیط کوهستانی و هم در محیط دشت بسیار کار آمده. حالا شما فرض کن حالا دیگه پابرهنه هستید، ارتاتون رو دقیق زدید، کابلاتون رو دقیق زدید، چقدر مسلطید رو کار. یعنی یک سکه از عمقی که باور نمی کنی میکشی بیرون. دستگاه بازاری که نیست، حجم فلز باید زیاد باشه تا دستگاه پالس بده بخوره بهش برگرد. آقا یک سکه رو تو نیم متری بده یا تو 30 سانتی یا یه ظرف یا تو 1 متری. دازینگ براش فرق نداره. دازینگ یه سکه رو از عمق 5 متری در میاره به تحویل میده، یک خزانه هم تو عمق نیم متری بد میده، تو عمق 30 متری هم در میاره تقدیمت میکنه. فقط تکنیک رو باید رعایت کنی. دوستان در ادامه با ما باشید. فقط یه خواهشی که من اینجا دارم، بازم از دوستم خواهش میکنم نوک آنتنا رو بگیره. ببین من بعضی موقع به دوستان میگم دوست عزیز شما 4 تا ارت خطی نصب کن، بینشون 1 متر 80 سانت فاصله داشته باشه. شما باید اینقدر معادلات ریاضیتون خوب باشه. من فرض کن این ارت اولی، این ارت اولی، ارت دومی آقا 1 متر بینش فاصله. خب من باید اینجا اینقدر هنرمند باشم که بتونم سرعت همگرایی اینا با اون یکی در بیارم، ببینم رو این بیشترین واکنش سریع نشون داد یا اون رو اون یکی بعدی، یا 4 تا ارت دیگه اونا رو که گفتم خطی، با این اشتباه نشه. حالا اینا رو هم توضیح میدم، خطی هم اینجا میزنن که شما دوستان مطمئن باشه این لوکیشنتونه، خطی بزنید از لوکیشنتون هم بره بیرون، هیچ اشکالی نداره. 4 تا ارت میشه یک. مثلا الان لوکیشن شما فرض کن 2x2 بستگی به لوکیشن، شما ارتاتون رو میزنید. اگه دیدی لوکیشن 5x5 بود، بیا بینشون فاصله زیاد بزن، مثلا 5 متر 4 تا ارت داری، 4 تا 1.5 متر بینشون فاصله میزنی، میشه 6 متر، میشه اصلا 8 متر، 2 متر بینشون فاصله. بعد روبروشون بزن تا نکات دست بیا روبروی کدوم ارت بهترین گیرایی شما داره. اینجا نکات ها کلیدی و ریزن. دازینگ نگاه میکنی میگی بله آقا 2 تا پایه است، 2 تا آنتن. دوست از آنتنا کالیبره، پایه ها کالیبره، دنیای پیچیدگی داره، دنیای ناشناخته است. فرمولا رو حفظ کنی عین آب خوردن، شب و روز نداره، سرما و گرما هم نداره، برق فشار قوی 1000 ولت بالا سر رد بشه ربطی نداره. آقا دستگاه کار نمیکنه. اینا چه حرفی، اینا چه خزعبلاتی تحویل میدن؟ چه معنایی داره که دستگاه در برق کار نده یا در سرماست؟ من تو سرمای منفی 30 درجه وجدانن منفی 30 درجه ساعت 1 شب از فاصله 1 کیلومتری زدم به دل هدف، یعنی طوری زدم که اصلا
خودم هم لذت بردم. حالا دوستان که اصلا پرواز کردن ولی خودم هم لذت بردم. سرمایه تا که اصلا یعنی تمام انگشتا داشتم بی‌حس می‌شدم، طوری که من اصلا احساس کردم یه لحظه گفتم 10 تا انگشتم شاید قطع بشن. این همه بی‌حس شده، هر کاری کردم تا 20 دقیقه نزدیک آتیش بوده هنوز جون خودشونو به دست نیاورده. این همه فشار. من میخوام بهت بگم دازینگ در هر شرایطی کنم، گرمای سوزنده نمیدونم جنوب خوزستان باشه، چابهار باشه، استانهای جنوبی کشور باشه، یا سرماهای همین منطقه‌های زاگرس نشین یا مناطق بسیار سرسیر ایران، از تبریز بگیر تا مشهد تا تهران اصفهان، هر جا. اینو میگم جهت آشنایی. دوستان با ما باشید در ادامه. عزیزان کانال دازور ترینینگ، حالا با این همه مشاهده لوکیشن عالی، شرایط عالی، حالا شما فرض کن دازینگ به دست، لوکیشن هم آماده، کابلای ارت کوتاه و بلند هم نصب و آنتن تو دست، حالا میخوای از ارت تقویتی هم استفاده کنی. حالا دیگه ببین خطای محاسباتی چقدر میشه. دیگه خطای محاسباتی نمیمونه دوست من، اینجا خطای دازور میمونه. دازور باید خودشو به چالش بکشه. آقا یه تیراندازی باید 100 تا گلوله بزنه، 20 تا گلوله، 10 تا گلوله بزنه، 5 تا گلوله بزنه تا بتونه دقیق بیاد دستش. اصلا شما هم پینگ پونگ بازی حساب کنید، تنیس روی میز، طرف یه دستگرمی بازی میکنه، حالا هر چند کم تا گرم بشه بعد بتونه بزنه. دوستان عزیزم همه چی میگم که دچار اشتباه محاسباتی نشید. خب ما الان اینجا دازینگمون رو داریم، دست به آنتن میشیم. همیشه هم سعی کنید در محیطای کوهستانی که میرید، بالاخره حالا میشه بعد با تک آنتن هم استفاده، ولی همیشه سعی کنید یه آنتن زاپاس داشته باشید، این نیازه. حالا پایه ها رو با دل و جون حفظ کنید، ولی آنتن زاپاس حتما نیازه در مناطق بسیار صعب العبور یا دور از شهرها، چون آنتن هر گردی که گردو نیست، هر آنتنی که نمیتونه کار بده. خب دوستان، چیزی که اینجا مهم هستش در منطقه های نقطه زنی، ببین لوکیشن کار آماده، این اتاق زیره پر از اشیاء باستانی. دازور علی باید همین سرعتی که من در 5 متری در 2 متری کار دارم، همین قدرتی که، همین همگرایی که من در 2 متری کار دارم در 10 متری کار دارم، همینم باید از فاصله دور داشته باشن تا به من ثابت بشه. دازور علی، دوستان کانال چندین هزار نفریه که داریم به میلیون نزدیک میشیم، خب دوستان عزیز شما هم این کارو بکنین. شما باید طوری باشید که از فاصله، من اگر رفتم 1 کیلومتر اونورتر، 500 متر اونورتر، در هر جهتی که بهم چیز بده، راه بده بزنم، باید همین قدرت قوی و با همگرای آنتنا را ببینم، چه در فاصله 2 متری کار، چه در فاصله 10 متری، چه در فاصله 500 متری. حجم انرژی هستش که با شما سخن میگه، حجم انرژی هستش که به شما میگه آقای دازور اینجا داری دست به یک حفاری با شک تردید میزنی، دست به یک حفاری الکی میزنی، یا دست به یک حفاری قطعی داری میزنی. خب دوستان عزیز، این از دوستان دوباره یه خواهش میکنم، همین سرعت رو ببین. من الان گوشه، فرض کن گوشه لوکیشن هستم، من باید همین سرعتی که اینجا دارم، ببین اصلا شما تصور کن من گرفتم بلا فاصله به من داد، بلا فاصله فرض کن اومد به من داد، اومد به این سرعت نباید در طی مسافت کم بشه، باید مسافت دورترم همینو من داشته باشم، ولی با دهنه بازتر آنتن. میاد محاسبه میکنی دیگه، بله اومد گرفت، چقدر زیبا گرفت، ولی خب من فاصله هم دورتره. اینا رو میگن نکاتی که شما را به یک جای خوب میرسونه. خب حالا ما میایم اینجا از ارتمون هم استفاده میکنیم. خب شما تصور کن ارت مگه چی هسته؟ شما لوکیشنتون رو در آوردین، به یه زبون ساده تر یه مطلبی رو بگم شاید دوستانم خندهشون بگیره. بابا 30 روز باید توی اداره‌ای، سابقه داشتم توی اداره‌ای کار کنی برای یک حد حقوق اینقدی، یا در هر کاری باشی کار کنی اینه. ببین ماکسیموم مینیمومش مشخص درآمد، ولی این دازینگی که هیچ نامشخصه. فرسنگ ها
روزت با روز بعدت، ماهت با ماه قبلت فاصله داره دوستان، اینا رو به خاطر بسپرید. خب حالا ما لوکیشنمون رو زدیم، کابلگیری دقیق، کابلمون رو دقیق زدیم این لوکیشن حساب بشه. کابل هم حالا فرض کن زدیم، ارت کوتاهمون رو زدیم، ارت بلندمون رو زدیم، اینا همه قدرت داره به دازور میده. حالا من میخوام بیام از ارتم استفاده کنم. حالا ببین من دیگه چقدر قدرت پیدا میکنم. خب شما گفتم دیگه نیازی به گفتن نیست، شما همین جایی که مثلا چیزتون رو واداشتین، حالا این سوراخ فرض کن این کمون توش، یا اصلا اگر یک حالت حلقه‌ای با چیزم درست کردین، با خدمت شما عرض کنم با خود برنج یک حلقه انداختید درون این شیار، اشکالی نداره. ولی سر حلقه مثلا یک قوسی میدین که چند سانتی از پایین تر باشه که شما بتونید سیم مسیتون رو وصل کنید که بیاد بره ارت بشه. حالا بحث اینجا دیگه بحث چیزا، من از دوستان خواهش میکنم من در فاصله ببینم گوشه ها ارت گیری دیگه رو نقطه خستگی که نداره بخوای جابجا بشی. ارت گیری 4 گوشه کار انجام میدی، 4 گوشه کارت. ببین فراموش نشه نقاط اصلی کار با گوشای کار فرق میکنه. وقتی من میگم از شمال به جنوب، شرق و غرب، این میشه جهت های اصلی. ولی وقتی من میگم رو لوکیشن گوشه های کارتونم کار کنین، این دیگه جزء چیزا حساب نمیشه. پس میشه 8 بار شما بار روی نقطه از ارت استفاده کنید که موفقیتتون بره بالا. شاید شما بعدها اینقدر حرفه‌ای بشید که با یه بار زدن اوکی بشه. ولی این یه توربو شارژ، این کابل با این ارتایی که میبینید، از دوستان خواهش میکنم یه نمای کاملی بده. این ارت با این 8 تا این سیم کابل نقطه زنی با 8 تا ارت خودش یه توربو شارژه، اینم یه توربو شارژ دیگه. حالا شما دیگه اشتباهتون باید چقدر، شما از فاصله لبه کابل نمیاد اینا بزنین دقیقاً اینجا، شما فاصله میگیرید، حد اکثر یه نیم متری فاصله میگیرید، فرو میکنید تو زمین و حالا شروع کن مثلا به زدن. اینجاست که شما مثلا قدرت چیزا بعد درک میکنید، قدرت و سرعت دستتون میاد. اینجا دیگه رو نقطه هستی، شما نمیخواد جای من این چقدر وزن داره، یه ارت رفت تو زمین، یه سیم اتصال به بدنه، حالا شما گرفتی دیگه. اینجا سرعت واقعا عالیه، جنس مهمی باشه، لوکیشن 10 متر در 10 متر باشه، میاد آنالیز میکنه به شما میگه بله دوست از لوکیشن شما 1.70 در 1.70، 2 در 2 هستش که بیشترین جنس ها اونجا هستش و کمترین جنس ها اطراف دیگه. شما آروم آروم یه شب، 2 شب، 3 شب، 2 ساعت، 4 ساعت کل اشیا از اونجا خارج میکنه، یا معدن رو پیدا میکنه یا رگه آب. اینا رو میگم برای دوستان کلیگویی میکنم. دوستان جناب عالی، من که تو ایتالیا نیستیم، تو یونان نیستیم، شاید مثلا اینو در آوردی آقا درصدم بهت دادن، مگر این که دیگه چی بگم والا دیگه کسی پشتت باشه. خب دوستان سرعت اینجا با کابل الان زیادتر میشه. سرعت وقتی زیادتر بشه شما محدوده لوکیشنتون رو جمع‌تر میکنید و متوجه میشید بیشترین آوردهتون کجاست. تنها چیزی که خواهش میکنم سرعت، میگم سرعت، این سرعت آنتنا خیلی مهمه دوستان. جمله کوتاهیه ولی خیلی معنی پشتشه. من اگر بیام اینجا و سرعتم اینطور باشه، ببین من اگر بیام اینجا سرعتم آروم باشه، یعنی لازر علی اینجا وقت نزار، داره باد صحبت میکنه، هم چشمت هم گوش هم داره باد صحبت میکنه، هم با چش خودت داری میبینی آقا سرعت آرومه. حالا اگر سرعت واقعا قابل قبول بود، اونجاست که دیگه شما شانس همراهتون بوده، شانس یارتون بوده. حالا دیگه عمق مهم نیست، در عمق 10 متری باشه باید هزینه کنی، در عمق نیم متری هم باشه راحت درش میاری. چیزی هم که اینجا باید دوباره یه اشاره کنم، نیاید دورانهای مختلف تاریخ ها تو ذهن خودتون برآورد کنید. آقا این چون ایلامی هستش باید در عمق 5 متری باشه، این چون ساسانی هستش مال 1800 سال قبل باید تو عمق مثلا 2 متری باشه. چنین چیزی وجود نداره دوست عزیز من، با دلیل و ادله محکم دارم صحبت میکنم. مقبره های ایلامی دیدم دارای اشیاء بی‌نظیر در عمق‌های بسیار کم، اصلا عمقی که غیر قابل باوره. مقبره های ساسانی، اشکانی، هخامنشی دیدم
در عمق بسیار بسیار پایین تر. ایلامی که 4000 سال تا 3200 سال قدمتشه، چطوری مثلا میاد توی 1 متری، ولی یه قبری که 1800 سال قدمتشه میاد تو عمق 3-4 متری. ایناست که باید دوستان شما متوجه بشید دارید چیکار میکنید. برای خودتون رو دورانهای مختلف تاریخ قضاوت و پیشگویی نکنید. هیچی، همه چی به دازینگ بسپارید، همه چی به این پایه های قدرتمند، آنتن های قدرتمند کالیبره بسپارید، همه چی به این سیم ارت پایه ها و ارت بغل بسپارید و نتیجه گیری قطعی کنید. دوستان عزیز، چیزی که اینجا فقط مهم هستش باید براتون بگم، ببین من گفتم از دوستان خواهش می‌کنم این قسمت رو بگیره، من گفتم روی گوشه کار. ببینید من الان دقیقا روی گوشه کارم، ببین ارت من اینجاست، من دقیق روی گوشه کارم هستم. دلیل عقب نشینی چی هستش؟ دلیل عقب نشینی اینه که ما بیشتر به لوکیشنمون فاصله بدیم. اگر چیزی هم در این حد بود و اول نتونستیم پیدا کنیم، اینم بازم به کارمون اضاف کنیم. پس شد 1 جهت در گوشه های کار و 4 جهت اصلی. 4 جهت گوشه کار، حالا کار دایره باشه، 4 گوشه، مثلثی باشه، 3 گوشه، بستگی به لوکیشن شما داره، زیگزاگی و در هم باشه، دیگه خودتون میدونید. نسبت به اون پیچ خما شما ارتتون رو فرو میکنید تو زمین. عزیزان فقط خواهشی که ازتون دارم، 4 جهت فرعی، 4 جهت روی خود نقطه های روبروی نقطه با حداقل نیم متر. حتی اگر لوکیشنتون 10 متر در 10 متر باشه، شما باید نیم متر تا 1 متر عقب نشینی داشته باشید. اگر کمتر باشه دیگه حداقلش نیم متر که باشه، ما نیم متر اینجا فاصله رو رعایت کنید. بعد دوباره شمال جنوب غرب و شرق هم میزنید، اضافه میکنید و اقدام به حفاری میکنید. ببین دوستان، خواهشی که ازتون دارم، دوستان خیلی سوال کردن دازور علی شما بیا این نزدیک شدن آنتنا، بالاخره آنتنا نرمن، آسیب میبینن، شما تو هر حفاری که جایی میخواد برید اول توی نور مستقیم نگاه کنید ببینید آنتناتون در چه وضعیه، حالا یه دستی به سر صورتشون بکشید، ضربه میخورن. بالاخره فلز نرمیه، فلز آلمانیه، نرم، چیزی نیست که خشک باشه، آلمانیه، نرمه، با کوچکترین چیز تا مثل طلا میمونه، مثل طلای 20 عیار 24 عیاره، خم میشه ولی شکستنی تو کارش نیست، آلمانیه. حالا تو یه چینی ها بذار یه دو بار که فشارش داره تق از وسط نصف میشه، یا ایران یا هر کشورهای عقب مونده. دوستان عزیز خواهشی که ازتون دارم، بازم از دوستم خواهش می‌کنم از نمای بالا و از نمای زیر دوباره بگیره. ببین این نوک آنتنایی که اومدن به هم، یعنی شما در نزدیکترین، ببین در نزدیکترین نقطه هستی، هرچی بیای جلوتر ضربه در داره چیز میشه، یعنی شما به میدون حاله انرژی اشیا دارید وارد میشید. شما ضربه دری که در این حد بود قبولش کنید برای ارت گوشه اول کارتون، اینم قابل قبوله، بگو خب، ولی شما وقتی بیاد دیگه مطمئن وارد شدی به حریم انرژی. بعد نیم متر همونطوری که گفتم فاصله میدی از اطراف، شمال جنوب شرق و گوشهای کار که دقیق بزنید. دوستان گرامی خوراکاتونم تاکید کردم، اول از طلا، دوم از طلا، سوم از نقره. بالاخره شاید یه ظرف مفرغی شما پیدا کنین نقش بی‌نظیری، طرح بی‌نظیری روش باشه، اندازه 100 کیلو طلا ارزش داشته باشه، ولی خب شما همیشه 7 جوش که نیازی نیست، 7 جوش خود دیگه 13% نقره، 13% طلا داره خودش پیدا میشه با هر خوراک. شما اول طلا، دوم طلا، 3 نقره، بعدم از مفرغ استفاده میکنید. فقط خواهشی که ازتون دارم این سرعت کار براتون مهم باشه در هر فاصله ای، چه در 2 متری چه در 100 متری، و قدرتش، قدرت هم سرعت داره هم با قدرت عمل میکنه. میبینی اصلا فاصله براش مهم نیست، شما رفتی تو 100 متری زدی، میخوای خودت به چالش بکشی، میخوام برم مثلا توش 250 متری، تو 250 متری که بری قدرتش همونه، هیچ فرقی نداره. اینا رو به ذهن بسپارید و سرعت ها و قدرت آنتنا در هر جایی باید یکسان باشه.
شما اگر حتی همین سنگ، من اشاره کردم گفتم در استرالیا آقا 28 کیلو یه سنگی پیدا کرد، طرف 28 کیلو طلای طبیعی پیدا کرده تو دل طبیعه، علا زیر خروارا خاک بود، خود تونسته پیداش کنه، انرژی داره، انرژیش ساطع میشه، دازینگ هم هجوم میبره، فوری انرژی ها بدام میده، میگه انرژیش اینجاست. شما فقط تواناییتون باید در فهم زبون آنتن باشه، زبون آنتن حرفه‌ای بفهمید، لوکیشنتون رو دارید، سیم ارت دارید، 8 تا پایه ارت دارید، ارت اصلی که بسیار مهم هستش با همون برابری میکنه دارید، پایه ها هم دارید، دست ها هم دارید، فقط آرامش میخواد و محاسبه دقیق همگرایی آنتن ها. وقتی آنتن ها، ببین دوست من، وقتی آنتن ها اومدن در این حد مثلا فاصله قرار گرفتن، ببین خیلی مهمه اینا دقت کنید، اگر مثلا پایه آمدن در 1-2 سانت بینشون فاصله بود، 1-2 سانت بین فاصله روی آنتن، میدونی روی کار چقدر تاثیر داره که شما بخواید همینجا بلا فاصله شروع کنید. بابا شما با متراژ ها و چیز سر کار دارید، طولی و متر مکعب خاک شوخی بردار که نیست. اصلا یکی از گزینه‌های حفاری، خیلی از دوستان حفاری ها خیلی دست کم میگیرن، بابا داری متر مکعب خاک جا به جا میکنی. شما اگر فاصله آنتناتون در یک حدی بود که اومد اینجا و جوگیر شدید، گفتی بابا همینجا چیزا بزن مثلا نقطه اولیمونه، این اشتباه 100%. این شما داری یه به متراژ کارت اضافه میکنی، داری که الکی هزینه مالی و وقتش مهمه، شما وقت از دست میدی. من گفتم اولین ضربه در که اینطور شد، باز ادامه بدید تا یک ضربه در اینطوری حاصل بشه. اینا رو دقت کنید دوستان، اینا نکاتی نیستن که در گوشه گوشه جهان تو بخوای سرچ کنی تو اینترنت پیدا کنی، اینا حاصل 28 سال تجربه است در هر عمقی. من نمیتونم بشمارم من چقدر مثلا بگم کجا موفق بودم، کجا بودم، کجا نه، کدوم معدن پیدا کردم، کجا ریاح پیدا کردم، یا اصلا تو ذهن نمی گنجه. فقط فهم زبان آنتن، فهم قدرت همگرایی و فواصل بین آنتن هم رعایت کنید، قدرت هم طولی هم رعایت کنید، به دل هدف میزنید دوستان. همه سوالات کامنت ها رو من جواب میدم، تمام سوالات کامنت ها رو یک به یک دازور علی در خدمتتون هست که جواب بده. من امروز نیاز بود، چون بعد میخوام برم در اون نقطه‌ای که قول دادم اونجا دست به یک بالاخره یک کاری اونجا انجام بدیم. ولی دوستان خواهش میکنیم، تنها خواهشی میکنم پرانتز باز پرانتز بسته، به خاطر محدودیت ها دازور علی رو درک کنید. اگه من تو ایتالیا بودم شاید بتونم یک شیء این قدیم بذارم، بگم آقا دقت کنید ببینید، اصلا در کل مراحل کار شما ببینید که من دارم چیکار میکنم. ولی خب ما با محدودیت های پیچیده و الکی طرفیم. خواهش میکنم دوستان فقط نکات جدی بگیرید، با زبان دازینگ آشنا بشید، هم چشمتون هستش هم گوشتون هستش. دستگاه های بازاری فقط گوشه، یه آمار صدایی داره میده، میگه آقای ایکس، آقای علی ایکس، شما داری میزنی این بوق نمیدونم چی، این بوق این به درد من نمیخوره. من با یه دستگاهی باید نتیجه بگیرم که هم با هم صحبت کنه، هم با هم چشمم باشه، هم اول با هم صحبت میکنه میشنوم، بعدش هم که دارم میبینم داره چیکار میکنه. با توجه به سرعت آنتنا من میدونم نقطم قابل کاره یا قابل کار نیست. فقط خواهشی که ازتون دارم نقطه رو از فاصله 10 متری گرفتی، از فاصله 20 متری گرفتی، از فاصله 30 متری، 40 متری، نمیدونم، از فاصله زیر 100 متر، از فاصله زیر 100 متر دوست عزیزم گرفتی، فکر کن از فاصله 1 متری گرفتی. این نکته رو یعنی بزن، با آب طلا باید بنویسی، بزنید سردر جایی که میشه میبینی. زیر 100 متر هر جایی که گرفتی فکر کن تو 2 متری داری میگیری. شما باید فاصله از 100 متر 200 متر ببری بالا بزنی، هرچه فاصله بیشتر باشه اطمینان خاطر شما روی مکان باستانی و روی اشیا قدرتمندتره. و همچنین آنتنا را که بهتون گفتم نوع همگرایشون، سرعتشون، قدرتشون چطور باید باشه. دوستان این پارت لازم بود برای دوستانی که میخوان در یک پارت خیلی چیزها را به ذهن بسپرن، چون در پارت دیگه شاید من یه حفاری بخوام بزنم در یک عمق خاصی، شاید بخوام یه تکنیک بسیار ویژه بگم،
اینا هستش دوستان. دازور علی همینجا با همین شرایط، با همین لوکیشن و با همین مکان باستانی و در دل کوههای زاگرس بختیاری همه شما را به ایزد منان میسپاره. از انرژی تاریک میخوام که به تک تکتون کمک کنه و با داشته هاتون با دازینگ جشن بگیرید، با دازینگی که دنیای ناشناخته است و خودش از انرژی تاریک سرچشمه میگیره آورده داشته باشید و برگی از زندگیت ورق بزنید. ببینی قدرت دازین چقدر هستش که دیگه اصلا نه روز برات مهمه، نه ساعت برات مهمه، نه تعطیلات، نه مرخصی میخوای، نه چیز دیگه. دوستان خواهش میکنم نکاتا به ذهنتون بسپارید، بازم کامنت بذارید. هر سوالی به ذهنتون میرسه دازور علی آماده پاسخگویی از 0 تا 100 هستش، چون من از 0 تا 100 دازینگ رفتم و دیگه خود دوستان قضاوت خواهند کرد. مانا و پایدار باشید تا پارت آینده. دوستان گل کانال دازور ترنینگ، از سابسکرایباتون، از راهنماییتون، حتی اگه کسی هم مطلب بدم بنویسه من ایراد نمیگیرم، میبینم تو کامنت ها. خب دیگه تفکر هر کسی یک ایکیوی داره، قدرت تفکری داره. کسی که میتونه با دازینگ زندگیشو تغییر بده اونی که میدونه قدرت دازینگ چیه. کسی که زبان دازینگ متوجه شده باشه میدونه با دازینگ میشه از کجا به کجاها رسید، میشه اصلا از دنیای ناشناخته سوغات آورد و از زندگیت لذت برد. دوستان عزیز در ادامه پارتان با ما باشید. نکات بسیار آموزنده، بسیار مهم و خیلی ریز در هر مکانی، تومولوس، قبرهای باستانی، تپه‌های باستانی، دیوارهای صخره‌ای، حاشیه‌های رود، هر جایی که شما بده یک صحرای پهناور کبیر رو بده به دم دستگاه، با ماشین جابجا شو، کلی کبیر رو تو 1 ساعت برانداز کن. دوستان مانا و پایدار، دوستدار شما دازور علی.